السلام علیکم ویورز، امروز مبارک بایر دایش د لمدار و د هتل گیر کدوم از نه یک سوال پرسان منم. انشالله امید منم بسیار یک بهترین جواب میده اور جواب از نه برای جوانای قوم، برای هر فرد قوم انشالله مثل روشنی وری است، مثل راهنما وری است. سلام علیکم. و علیکم السلام. مبارک بای، چی احوال دارن؟ شکر پروردگار. خوب بخیر هستین؟ جان چنجورا، خانه خیریت تمام، باسید بچکشا تمام خوبه؟ شکر شما خوبین جان؟ شکر کرم پروردگار است. و مبارک بای، مثل که شما یک دیرینه ساعتی BNP هستین، یک سیاسی کارکون هستین، یک بهترین شخصیت در لمدار رود هستین. مبارک بای، شما یک سوال منم. امی سیاست چی فایده داره برای یک قوم؟ چای ریزه باشه یا کلان باشه دیگه خدا شمور نکی بده، ای برای جوانا چی اثرات داره که ذریعه سیاست یک قوم چطور فایده بال میتنه؟ امیر یک جواب خوب اگر انشالله امیدای خوب است شما جواب خوب میدین. بسم الله کن. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیار زیاد تشکر عیسی خان بھائی شما، چونکه شما هم خود شما یک سیاسی ورکر هستین، بعض سیاسی ورکرها را میشناسین، قچی در روابط هستین. دیگه از اول سیاست کو شما گفتین سیاست نهایت ہی تمام زیاد ضرورت داره اقوام ریزه را، ریزه قوم را، چونکه در عددی تعداد موسته کمزور کم است، تعداد مو کمزور خیال خوب گفنی است، مطلب تعداد از مو کم است. اما ترکی ضرورت من جمهور و جمهوریت صاحب ووٹ گرفتم شاه آدمای حساب مشانه زمینه از است امور از تمام زیاد ضرورت است که ما باید درباره سیاست توجه داشته باشیم. امروز امی سیاست هی بسیار مسائل اجتماعی مردم را نزدیک حل میتونه. مثلا امی سیاست یہ است کہ موقت پشتون، موقت بلوچ، موقت پنجابی، موقت پورا پاکستان لنک شده میتونی. مختلف نظریات میں سیاست است. وہ کہتا مو مثلا مو سیاست میں سیاستی ساحل وسائل سرزمین دیگه مردما مثلا شما از پیپلز پارٹی، شما از فیڈریشن اگر میں درست مگر امروز لیکن امو لوکل جماعتا امروز کدی امزی جماعتا کدی پیپلز پارٹی نون کدنا ضرورت است میدان است بریزی مردم کار منن. بہرحال اگر امی سیاست را فهمیدین امروز بدبختانه از مو مردم که است سیاست را امی استعماری قوتا پیداگیرا سیاست را بدنام کردن، سیاست را بریشی مگه کی ای روزگار اینا دروغ مگه اینا منافقت منن. بہرحال امین جی که است امروز که شکلی ملک عبدالولی کاکڑ که خودشی پشتون است، در سابقم مثلا نیب پشتون بلوچ آزر سینیٹر جوڑ کده بودن، امین امنا پیپلز پارٹی که است آزر سینیٹر جوڑ کده بودن. امروز ملک کاکڑ مثلا اگر تو بینیفیٹس رگب شمیزنی، اگر فائدہ رگب شمیزنی همویش فائدہ بال نکده دین شخصی ٹھیک ہے باویج دا میدان سیاست بودن ایک گوده نگر. مگر امروز بلوچستان نیشنل پارٹی قائشی سردار اختر جان مینگل انارا اس طرح پارٹی وقت کی ابھی وفاق یا PDM ڈسائڈ کی گورنرشپ از BNP ہے انہا ملک کاکڑ نام شرا چونکہ خانے شم دا کچھ لاغا پشتونا مستا. مگر ان میں سیاست ہی محبت من انسانہ پیدا ہونا، من انسانہ کے استن نزدیکیہ پیدا ہونا. ان میں اگر تم مثبت سیاست کری، سیاست ہی خود غرضی نہ کری، مفاد پرستی نہ کری تو قومان نزدیک مشا. مثال بعض امیر تکرارن بعض ہوگوں کہ دا شکلی ملک کاکڑ صاحب کے استا امروز گورنر بلوچستان است ٹھیک ہے کچھ پشتونا بس بغیر نیبل پارٹی سینئر نائب صدر شم بودن لیکن وہ کو تشویق ہونی کہ قد ہوش حواس کدی فاہمیدگی بائن سیاست کی مختلف پلیٹ فارما ٹھیک ہے وہ ارم ہوگی کہ یار پارٹی از وہ لوکل جماعت استا انمی استا. مثال کے طور پر اختر مینگل آزرہ نہیں ہے، اراکین اسمبلی شی آزرہ نہیں ہے، دا مختلف فورما مثلا میرے قومی اسمبلی اختر جان مینگل میرے نام نہاد بھی سالہ دہشت گردی آزرہ امینہ قبضہ امین امنے میرے بلوچستان اسمبلی اختر حسین لانگو، ثنا بلوچ، ملک نصیر امیتر اراکین چی خواتین ممبر آئیشی انا بودن. بعض مختلف سانحات MPA MNAs
حتی امور کی مومگی عزت و ناموس سیاسرای شب کی خواتین ایم پی ایس بودن شاو روز در درنه ازارکاون در ثانیه مچ از پیشتر سبزی ولا که هر چقدر درنه شدن اینا موجود بودن وجهش چیه؟ ابی سیاست نه مقصد مو جوانار مگی که اینمی جگر می خاین قدرتی اقوام قدرتی سرزمین کو کار کنین نه اینجی باوقار زندگی کنین سیاست نهایت ضروری ہے باید سیاست رو بفهمید من سیاسی جماعتا شریک شدین من سیاسی عمل شریک شدین از فیک آیدیا از گبا از چیزا کی ششتن خالی بگین ماستو خالص دا ازلگی کار پیش نمورا ازرق مفخر منی کی موازرای حتی بری مسلک هم فخر منی شمو شیعه مسلک مگر گپ کی ترستا کہ سیاست یک نظامی حکومت استا بریزو کہ تو دمریزی حصہ بگری دیگه اگر خوب ہوشیار فهمیده بچه نمادن بڑا سیدن خبره سوشل میڈیا پر نکن بری فیس بک مردم را لان تان نکری باید پریکٹیکلی دے آر جماعت کی آر نمنا نظر دیر چک میں خواهی بوری بعد سیاست ہوتے ہوئے جماعتان باید ہمیں دوستا کہ مختلف پارٹی آیا یک دیگه خود دو توهین دشنام نکری کی موقع کی ارکس عقل کل است عقل کل کا سب نہیں است ایسا اینجی عملی پریکٹیکل کنین بری قوم خو بری مردم خو برای مظلوم مردم مورا کی سنز مسلمونه بریز نمو راه باز کنی رای روزگار باز کنی رای نشستن باز کنی رای کاروبار باز کنی و همی تر موشه که دیگر دوستا قومات دوستی داشته باشی اگر تو اما دی خالی دمنیزی بند گلی پساو شدی بخیالم کارا پیش نمورا اینمی تس دزی سوال شما اینمی خیالات از ما بود اینمی فکر از ما بود اینمی نظریه از ما بسیار خوب مبارک باید بسیار خوب فکر داریم بسیار خدا شما را شاد و آباد بیده اور خدا کنا کی جوانا بچکچا تمام برادران بفهمه کہ فائدے سیاست چی است اور زیاد سے زیاد جوب در جوب بین مختلف مطابق نظریه خو برای پارٹی منتخب کنه باید سیاست کنه حتی که ما حمایت منم که دکتروی ازمو سیاسرای ازمو از این میدان خود نیلا و سلام خوش باشه